چون میدونید ما ایرانی ها در همه امور متخصص هستیم، هممون فوق تخصص سیاسی، اقتصادی، پزشکی، غیره و ذالک. اگه فکر میکنی من دارم چرت میگم کاری نداره. توی یه مهمونی یه شب بگو آقا من سرم درد میکنه، 200 تا نسخه همه برات میپیچن. یکی میگه آقا سیب و بردا پوست بکن، مس کن، نمک بزن، بخور، در جا خوب بشه. اون یکی میگه نه دارچین خیس کن بمال. اون میگه زنجبیل، اون میگه نه زیر خیار و لیس بزن. من نمیفهمم ما زیر بغل ما رو کی پیدا کردیم که تو بری زیر خیار و لیس بزنی؟ واسه حرفایی از خودمون در میگردیم. بیمارستان‌های قدیما میگفتن میری بیمارستان انقدر مریض بدحالتر از خودت میبینی درد خودتو فراموش میکنی. الان میری بیمارستان نگاه میکنی بعضی از پرستارا انقدر به خودشون رسیدن که دردی به دردات اضافه میشه. اون چه دردی من نمیدونم واقعا، شاید درد عشق